امروز قراره به یه سری ویدیوهای ترسناک ریاکت بریم و قرار نیست که استرس بگیریم، حداقل سعی کنیم. پس هندزفری ها رو بذارید، نور اتاق رو کم کنیم و بیا بریم با هم ببینیم اول من استرس میگیرم یا میترسم یا شما. خب بچه‌ها، من ویدیوها رو که پلی میکنم دیگه وسطش حرفی نمیزنم که قشنگ اون حس ترسه بهتون منتقل بشه. خب و همین دیگه، بریم سراغ ویدیوها. So the rain's not with them. So the rain's not with them. بچه از خندیدن خودم از ترسیدن خودم خندم گرفت. بعدی بریم بعدی. ये क्या चीज़ है यार, अजीब सा मामला हुआ है। बस गाड़ी यार। سوال عجیبی که برام پیش اومد، این با چه عقلی رفت تنها، بگم تنها هم بود، صدای کسی دیگه ای نیومد، با چه عقلی تنها رفته وسط جنگل، بعد این صحنه رو دیده درجا نزده دنده عقب بره. Так, я кормлю Лизочку. Сначала хочу дать ей помидорку. Вот разные овощи есть. Кушай. Так, теперь давай. Что? Так. من فکر میکردم الان مثلا از اون ور اتاق یه کله میاد بیرون اینجوری میکنه میره داخل. اصلا حواسم این عروسکی نبود، یه لحظه دستش قشنگ اینجوری تکون خورد. پشمام ماجی. بریم بعدی. من این موجود از 1 کیلومتری هم ببینم 2 تا پار دارم، 2 تا پار دیگه هم قرض میگیرم، فقط فرار میکنم. این وایسای داره ازش فیلم میگیره. واقعا اینا چیز ندارن، اینا پیکنیک دارن. وای برگام چقدر این تخمی بود. من هر لحظه داشتم به این فیلم کردم یه موقع نخوره زمین، بخوره میخورد زمین، اون لحظه کارش تموم بود. شانس آورد مثلا فکر کنم دوچرخه سوار حرفه‌ای بود. این اگه اون لحظه اگه میافتاد زمین دیگه تا بلند بشه این رسیده بود پارش کرده بود. حاجی باز خوبه این مثلا داشت فقط فیلم برداری میکرد، این موجودی که الان اینجا بود اصلا ندیده بود. خب مثلا من نمیدونم حالا قبلی ها بازم جلوشون مثلا موجودی حالا ترس و حس کرده بودن، دیده بودن، نمیرفتن، این بدبخت ندیده بود. بعد تنها تو وسط قبرستون چه گوهی داری میخوری؟ خب این سوال خیلی جالبیه. خب واقعا من نمیدونم تو واقعا چه گوهی داری اون وسط.
بچه ها دور چادرشون داره صدا میاد. وای حاجی Salim, bangun. Suaranya dekat. Suaranya dekat. Jangan aku balik kamera. Di mana tuh? Coba ada suaranya. Cek. Bismillahirrahmanirrahim. Kiri suaranya deh. Sini suaranya deh. Tuh. Jangan terlalu dekat, jangan di atas tadi, di atas. Cukup. Gak ada lagi. Ada. Coba di samping. Ada di kanan, samping. Buka. Yes. Jangan keluar tenda tapi intinya. Ya, jangan keluar tenda karena tenda bersuara. Jangan keluar tenda. Jelas banget deh. Den, aman. Jangan keluar. Jangan keluar. Rumah besar Den. Jangan keluar. hiç nemiبینم. Udah aman Den. Ya. Udah aman Den. Ini kita tutup. Laboran kita. Tuh, masih ada. اون چی پاگونده است؟ Masih ada. خرس پاگونده چیه این؟ Jangan keluar tenda. خیلی بده هستش. Aman Den tenda kita tapi Den. Sini bagi tenda. بچه من که هیچی ندیدم ولی بازم توی این موقعیت وسط جنگل تاریک، ولی این جنگلشون خیلی بد بود، وسط جنگل تاریک توی چادر، اونم 3 نفری یا موجود دور چادرتون چرخ بزنه، اونم نمیدونی چی موجودی، مثلا ندیدمش. خیلی بده واقعا، حس بدی داره و استرس خیلی بدی میتونه داشته باشه، واقعا خیلی بده. بچه ها این بود از ویدیو. دمتون گرم تا این لحظه ویدیو همراه من بودین. لایک و دنبال کردن فراموش نشه عشقا. اگر از این ویدیو دوست دارین براتون بذارم تو کامنت حتما بهم بگین، منم بعدم نمیاد، خیلی ویدیو باحالیه. و اینکه بخوایم رتبه بندی کنیم، رتبه اولمون میرسه به اون خرسه که افتاد دنبال اون دوچرخه سواره. اون واقعا خیلی استرس بدی داشت، من به جای اون استرس گرفته بودم. آره دیگه بچه‌ها، دمتون گرم تا این لحظه ویدیو همراه من بودین. لایک و دنبال کردن فراموش نشه عشقا. تا ویدیوهای بعد، خدا نگهدار.